توجه علامتی که میشنوید اعلام وضعیت قرمز است و قطعی آب و برق تا دقایق دیگر انجام خواهد شد. لطفاً با حفظ خونسردی مراحل بقا را آغاز فرمایید. اکنون اقدام به پر کردن دبه‌ها و ظروف موجود نمایید. همین آب به زودی میتواند ضامن کرامت انسانی شما باشد. بطری‌ها و دیگه پارچ را هرچی هست برای بیار. ذخیره آب آشامیدنی به کار بگیرید. شارژ پاور بانک، لپتاپ، تلفن همراه و وسایل ارتباطی را بررسی کنید تا کاملا پر باشند. به دلیل وجود نوسان برق تمام وسایل برقی حساس را از برق جدا نمایید. ممکن است بعد از بازگشت برق دیگر چیزی برای روشن شدن نداشته باشید. شمع‌ها را در نقاط امن و مؤثر خانه مستقر نمایید. از قرار دادن شمع کنار پرده‌ها اکیدا خودداری نمایید. اگر کولر هنوز فعال است مقابل آن بایستید تا هوای خنک در حافظه عضلات شما حفظ شود. برای جلوگیری از گرمازدگی از همین حالا صورت خود را خیس کرده و برای کودکان حوله‌های خیس را آماده کنید و در نهایت حفظ آرامش و نفس عمیق را فراموش نکنید. با آرزوی زنده ماندن برای تمام مردم ایران. این زندگیمونه یه سفره خالی کف خونه. این زندگیمونه با ما کسی جز ما نمیمونه.